سلام، من حسام هستم و امروز قراره که گوشی گلکسی A72 رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. گوشی میان رده‌ای که توی مارچ سال 2021 معرفی شده و میتونید اون رو با قیمتی هولوش 10,300,000 تومان در زمان ضبط این ویدیو، یعنی خرداد ماه سال 1400 خرید بکنید که رقبای جدی برای اون وجود داره. با یه مقدار هزینه‌ای کمتر برادر کوچکتر همین گوشی یعنی A52 یا توی همین رده قیمتی گوشی میتنتی 5G رو داریم که بسیار گوشی خوبیه، واقعا یه رقیب جدی برای این گوشی محسوب میشه. یا حتی از خود برند سامسونگ گوشی گلکسی S20 FE رو داریم که واقعا میدونم خیلی مرددن بین این دوتا گزینه که ببینن کدوم یک ارزش خرید بالاتری رو داره. سعی میکنم توی بخش‌های مختلف بپردازم به این ماجرا که اگر بین این دوتا گوشی گیر افتادید یکیشون رو انتخاب بکنید. این گوشی انقدر با کیفیت هست، مخصوصا توی بخش عکاسی، که واقعا به رده پرچمدارها نزدیک میشه و خب این خیلی نکته مهمیه، باید حتما بهش توجه بکنید. ویژگی ها و امکانات خیلی خوبی توی اون گنجونده شده، مثلا باتری 5000 میلی آمپر ساعتی یا مقاومت این گوشی در برابر آب. از طراحی اون شروع میکنم. بدنه پلاستیکی که برای اون در نظر گرفته شده، درسته از جنس پلاستیکیه ولی خیلی چیپ به نظر نمیرسه. گوشی بزرگی 203 گرم وزن اون، پورت تایپ سی داره، جک هدفون رو میبینیم و اسپیکر استریویی که برای اون در نظر گرفته شده که به نظر من خیلی نکته مثبتیه. بالای گوشی شیار برای 2 تا سیم کارت داریم که میتونید به جای یکی از اون سیم کارت ها از مموری میکرو SD استفاده بکنید. این گوشی با 2 تا ظرفیت 128 و 256 گیگابایت عرضه میشه که اگر به فضای بیشتری نیاز داشتید میتونید به وسیله مموری میکرو SD اون رو افزایش بدید. خوشبختانه همونطور که گفتم این گوشی با گواهینامه IP67 عرضه میشه و تا حدودی در مقابل آب مقاومه. این خیلی نکته مثبتیه. سمت راست هم دکمه پاور باتن و کم و زیاد کردن صدا رو داریم و دوربین های اصلی این گوشی توی یه جزیره قرار گرفتن، برخلاف گوشی A32 که هر کدوم جداگونه بودن. دیگه این گوشی این فرمی نیست، دقیقاً برگرفته از سری پرچمدار سامسونگ یعنی S21 سری S21. میبینیم که دوربین ها توی جزیره قرار گرفتن. به نظر من از بابت دیزاین خیلی زیباست و رنگ هایی که برای این گوشی در نظر گرفته شده یعنی آبی، مشکی، بنفش و سفید میتونه یکی از انتخاب های شما برای خریدن این گوشی باشه. میرسم به صفحه نمایش این گوشی. 6.7 اینچ اندازه اون، رزولوشن فول HD پلاس داره و تراکم پیکسلی 394 ppi. بنابراین تماشای محتوا بسیار لذت بخش، کنتراست و شارپنس خیلی خوبی داره. تا 800 نیت روشناییش افزایش پیدا میکنه و رفرش ریتش 90 هرتزیه. بنابراین اسکرول کردن تو منوها خیلی لذت بخش و تو محیط خارجی هم به راحتی میتونید باهاش کار بکنید. در مقایسه رقیب این گوشی یعنی گوشی گلکسی S20 FE روشناییش تا 1200 نیت افزایش پیدا میکنه و رفرش ریتش 120 هرتزیه. اینجا یه نقطه‌ایه که میتونید تصمیم گیری بکنید بین این دوتا گوشی که قیمتشون خیلی شبیه به هم دیگه است. اگرچه صفحه نمایشی که برای این گوشی هم در نظر گرفته شده بسیار کیفیت بالایی داره و توی رده خودش واقعا نمره قابل قبولی رو میگیره. باید بهتون بگم که سنسور اثرانگشت زیر صفحه نمایش قرار گرفته و با اینکه اپتیکاله اما خب سرعت قابل قبولی داره. دوربین سلفی به شکل پانچول اینجا قرار گرفته و بزرگی صفحه نمایش و رفرش ریت اون باعث نمیشه که خیلی زود انرژی این گوشی ته بکشه به خاطر باتری 5000 میلی آمپر ساعتی که برای اون در نظر گرفته شده. یه باتری که با یه شارژر 25 واتی توی جعبه عرضه میشه به همراه یک کابل تایپ C به تایپ C که چیزی اولوش 1 ساعت و 10 دقیقه طول میکشه که از 0 تا 100% شارژ بشه. در مقایسه باید بهتون بگم که گوشی A52 برادر کوچکتر همین گوشی با یه شارژر 15 واتی عرضه میشه، اگرچه میتونید با خریدن شارژر 25 واتی از سرعت شارژر بالاتر هم توی اون گوشی بهره بگیرید. میرسم به عملکرد این گوشی. چیپست اسنپ دراگون 720G برای اون در نظر گرفته شده، دقیقاً مثل گوشی A52. خب عملکردش واقعا قابل قبوله، اما با همین بودجه، با همین رده قیمتی میتونید برید سمت گوشیایی که عملکرد پردازشی بهتری رو دارن، مثل گوشی میتنتی 5G که چیپست اسنپ دراگون 865 توی اون قرار گرفته و قشنگ محو میکنه 720G رو. بنابراین اگر توان پردازشی بیشتر اون اولویت شماست، خب پیشنهاد میکنم که گوشی شیائومی رو انتخاب بکنید نسبت به گوشی گلکسی A72. ولی اینجوری نیست که چیپست این گوشی هم ضعیف باشه، نه اصلا.
با اندروید 11 عرضه میشه، وان یو آی 3 و سامسونگ قول داده که تا 3 سال سیستم عامل اون رو آپدیت بکنه. بنابراین خیالتون هم از این بابت راحته. میتونید انواع اقسام اپلیکیشن ها و گیم ها رو تا حد قابل قبولی باهاش اجرا بکنید. مولتی تاسکینگ مثل آب خوردن، مخصوصا اگر اون رم بالا رو انتخاب بکنید، یعنی 8 گیگابایت در مقایسه با 6 گیگابایت. موقعی خیالتون از توان پردازشی این گوشی تا حد قابل توجهی راحت میشه. در مقایسه باید بهتون بگم که گوشی گلکسی S20 FE یه مقدار توان پردازشی بالاتری رو داره به خاطر اون چیپستی که براش در نظر گرفته شده، ایزینوس 990. بنابراین اگر دوست دارید که توی برند سامسونگ باقی بمونید و بین این دوتا گوشی گیر کردید و توان پردازشی برایشون اولویت داره، خب اون گوشی رو باید به گلکسی A72 ترجیح بدید. خب میرسم به دوربین های این گوشی. توی عکاسی اینجوریه که اگر یه لنز 2470 یه لنز زوم 2470 داشته باشید، میتونید توی جاهای مختلف، توی ژانرهای مختلف عکاسی عکسای خوبی رو باهاش ثبت بکنید. حتی برای عکاسای حرفه‌ای که نمیخوان دوربین اصلیشون رو همیشه با خودشون این ور اون ور ببرن، داشتن یه دوربین تلفوتو تیکه گم شده پازل. یعنی یه لنز اولترا واید، یه لنز واید و لنز تلفوتو که هر سه تای اون توی این گوشی وجود داره. یه لنز تلفوتو 8 مگاپیکسلی داریم، یه لنز اولترا واید 12 مگاپیکسلی و یه لنز واید یا اصلی 64 مگاپیکسلی که خب خیلی رزولوشن بالایی داره و عکسای بسیار خوبی رو میتونه برای شما ثبت بکنه. نکته‌ای که خیلی جلب توجه کرد، داینامیک رنج بالای اونه. حتی توی نور کم میتونید عکسای خوبی رو باهاش ثبت بکنید. در مقایسه باید بهتون بگم که نایت مود این گوشی به طرز عجیبی عکسای بدتری رو بهتون میده. یعنی توی سایه ها جزئیات کمتر مشخصه، درست یه مقدار نویز کمتری رو داریم، اما اگر این دوتا عکس رو با هم مقایسه بکنید، یعنی وقتی که با نایت مود یا حالت معمولی عکاسی کردید، قشنگ میبینید که توی حالت معمولی جزئیات بیشتری رو توی عکس میبینیم که خب این یه نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید. احتمالاً با آپدیت این موضوع رو حل بکنه. سامسونگ دوربین اولترا واید هم عکسای بسیار خوبی رو براتون ثبت میکنه، رزولوشنش واقعا قابل قبوله و عکساش کامل قابل استفاده. دیستورشن تا حد قابل قبولی توش کنترل شده. و میرسم به دوربین تلفوتو، جایی که داشتن این دوربین بازی رو عوض میکنه و میتونید عکسای پورتری بسیار خوبی رو باهاش ثبت بکنید که اتفاقا رزولوشن نسبتا قابل قبولی هم داره. دوربین بعدی، دوربین چهارمی که برای این گوشی در نظر گرفته شده، یه دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلیه. برای کسایی که عکاسی ماکرو رو علاقه دارن میتونه یه دوربین نسبتا خوبی باشه، گرچه دو تا ایراد داره. یک، نمیتونید خیلی به سوژه نزدیک بشید، بنابراین به اون صورتی که باید ماکرو نیست. دومی که فوکوسش به صورت ثابته و یه مقدار عکاسی رو سخت میکنه. پیشنهاد میکنم اگر به عکاسی ماکرو علاقه‌مند هستید، اصلا نیاز نخواهید داشت به همچین لنزی. میتونید از اکسسوری هایی که برای موبایل وجود داره مثل لنز های کلیپسی استفاده بکنید که عکاسی ماکرو رو واقعا لذت بخش میکنه. از اوقات تصویربرداری باید بهتون بگم که هر سه تا دوربین این گوشی، یعنی تلفوتو، اولترا واید و واید، میتونن با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه تصویربرداری بکنن که واقعا فوق العاده است. البته باید بهتون بگم اون لرزشگیر اپتیکالی که برای دوربین اصلی و تلفوتو این گوشی در نظر گرفته شده باعث میشه که موقع تصویربرداری تصویر نرمتری رو داشته باشید و موقع عکاسی به خاطر اینکه شاتر اسپید میاد پایینتر، نور بیشتری رو جذب میکنه سنسورها و عکس با کیفیتایی رو بهتون میده. یه دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی هم برای اون در نظر گرفته شده که بسیار عملکرد خوبی داره و سطح جزئیات در اون بسیار بالاست. در نهایت باید بهتون بگم که گوشی گلکسی A72 میتونه برای خیلی‌ها جذاب باشه. کسایی که صفحه نمایش براشون خیلی مهمه، کسایی که ظرفیت باتری و سرعت شارژ بالای اون براشون خیلی مهمه، کسایی که دوست دارن گوشیشون اسپیکر استریو داشته باشه، کسایی که دوست دارن گوشیشون منظم و حداقل تا 3 سال آپدیت بشه و چیپستی که برای اون در نظر گرفته شده هم عملکرد نسبتا قابل قبولی داره و اینجوری نیست که توی کارهای مختلف لنگتون بذاره. نه، اگر گوشی میخواید که چیپستش خیلی قدرت بیشتری داشته باشه، اون موقع گزینه‌های دیگه توی همین رنج قیمتی دارید که باید برید سمت اون. یه موردی هم که ممکنه بعضی خیلی دوست نداشته باشن، ساخت پلاستیکی این گوشی که به نظر من خیلی مهم نیست، چون خوش ساخته. علیرغم اینکه پلاستیکی خیلی خوش ساخته و من این گوشی رو به خیلی‌ها پیشنهاد میکنم اگر با سایز بزرگ اون مشکلی ندارید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. بهم بگید که نظر شما چیه و بین گوشی گلکسی A72 و S20 FE کدومی که انتخاب میکنید و به چه دلیلی. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.